Bardağısız. Ne var? هویجا 20 تومنه آب هویجا. Eğitim. این که گفت خواهرم از همون میاد شکلی دختری گفتی؟ بعد بهشون گفتم بهش گفتم که
تازه فهمیدم. خریدم ولی از تو نبریدم هر جا بودم با تو بودم هر جا رفتم تو را دیدم تو سبک شدم تو رویا همه جا به تو رسیدم چه دلش میکنه تو کجا آمونه